یک نهنگ خوابیده هستش که چشمش از ساروچ هستش، چشمش یک ماهی هستش. همون عقابه که توی این منطقه معروف هستش، عقاب بالبسته بهش میگن و کلش رو چرخونده داره به یک دهنه قاری نگاه میکنه. نهنگ و ماهی رو هم که در جهان باستان استفاده میشد رو میخوام بهتون نشون بدم. معروف و ملقب به ماهی بوق، اسمش رو نمیارم به دلیل اینکه کلنگ به دستا میریزن و این آثار باستانی رو بدون اینکه اطلاعات داشته باشن به هوای حالا گنج تخریب میکنن. در زمان باستان نهنگ و ماهی نشانه زادآوری و باروری و نعمت، حالا تو زمینه هم فرزندآوری هم تو زمینه حالا محصولات کشاورزی یعنی برکت و اینا بوده که اینجا از جفتش استفاده شده. یعنی هم ما نهنگ رو داریم که بهش میگن نهنگ خوابیده، هم چشم اون نهنگ یک ماهیه معروف به ماهی بوق. با من باشین تا بیشتر این نشانه ها و چیزهای مختلف رو بهتون نشون بدم. عقاب بالبسته که میخوام بهتون نشون بدم، ارتفاع 17-18 متر، مال زمان باستان ایران. اون سنگی که میبینین پشت سر من همون عقابه که توی این منطقه معروف هستش، عقاب بالبسته بهش میگن. داره بالهای بسته‌ای داره و کلش رو چرخونده داره به یک دهنه قاری نگاه میکنه. پس از گذشت هزاران سال، بیش از 5000 سال، قطعاً بیش از 5000 سال به این شکل در اومده، ولی هنوز مشخصه و توی منطقه هم معروف هستش و حالا پوزه و اینهاش سرش مشخصه و دو تا بالش. وقتی بری بالا از نزدیک برین جای کنده‌کاری ها و اون شکلی رو که می‌خواستن اون موقع در بیارن رو از نزدیک میتونین ببینین و این که داره به یک غار نگاه میکنه اون نکته بسیار قشنگ و زیباش هستش.